درود خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 24 اپریل 2026 هست، روز جمعه، آخرین روز هفته هستش و بریم ببینیم که امروز چجوری میتونیم معامله بگیریم. دیروز من معامله ای رو نگرفتم و اینکه پریروز یه دوتا معامله گرفتم که دوتا معامله هم ضرر شد و خدمت شما عرض شود که در واقع از اول هفته که حساب بکنید سه شنبه یه معامله سودده داشتیم، چهارشنبه دوتا معامله ضررده داشتیم، یعنی یه جورایی یر به یر شد دیگه، سر به سر شد، چون یه تیپی 2 با دوتا ضرر کلا سر به سر میشه. دیروز معامله نداشتیم، امروز آخرین روز هفته است. بریم ببینیم که آیا امروز این پلتفرم و شرایط بازار اجازه میده که یه معامله خوب رو بگیریم و اینکه ببینیم چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که بریم تایم روزانه و از اول شروع بکنیم که ببینیم مثلا چجوری بازار حرکت کرده. خدمتتون عرض شود که دیروز یک کندل خیلی بلا تکلیف رو اینجا داشتیم که یه جورایی نزولی بوده دیگه، ولی خب شادوهای بلند بالا پایین و بدنه وسط نشون میده که خیلی بلا تکلیفه و تو این چند روزه درسته که حالا کندل نزولی هست ولی یه جورایی بازار بلا تکلیفه، چون نکنید بازار 3 روز پیش شادوهای بلند و بدنه وسط بلا تکلیفی، بازار پریروز که یه بازار خیلی گنگم بود که من دوتا ضرر رو داشتم، میبینید که چجوری هست و دیروز هم حمله کرد به نقدینگی های پایین، هم حمله کرد به نقدینگی های بالا و یه بدنه وسط رو داشتیم. امروز هم تقریبا الان کندلی که داره میزنه همین بلا تکلیفی رو داره نشون میده به ما. خب عرضم به خدمت شما که این سقف و کف دیروزمون هست که خب الان یه جورایی وسطش هست، وسط این رنج سقف و کف دیروز هستش و فعلا چیز خاصی نداریم که اگر بخواد حمله بکنه این نقدینگی های بالا رو میتونه بگیره، چون نکنه الان پایین نگاه بکنید نقدینگی های پایین جمع شده، این نقدینگی های بالا همه مونده. یه جورایی نقدینگی های پایین رو تا این FVG که اینجا داشتیم تو تایم روزانه جمع کرده و الان این نقدینگی های بالا سر مونده که امکانش هستش که بخواد یه حمله‌ای بکنه به سمت بالا، اگر هم بخواد بریزه نقدینگی های بالا رو برداره و بعد شروع کنه بریزش. من میرم تایم 4 ساعتمون خدمت شما عرض شود که ببینیم که تو تایم 4 ساعته چی داریم. بله میبینید که به چه حالتی داره حرکت میکنه. حضورتون عرض شود سقف و کف های پایین تر داره میزنه دیگه، این کف پایین، سقف پایین تر، کف پایین تر، سقف پایین تر، کف پایین تر و الان هم باز سقف پایین تر. احتمالش هست توی تایم 4 ساعته که داریم میبینیم بیاد پایین، ولی من احتمال میدم که بخواد این نقدینگی ها رو بیاد ور داره، یعنی یه حمله‌ای بکنه اینجا، اگرم بخواد بریزه بد بریزه، میتونه هم که از همینجا اصلا بره بالا یا بیاد این نقدینگی روز امروز رو برداره و بعد بره بالا. اینا چند تا سناریویی هستش که میتونیم در نظر داشته باشیم. در صورت الان نقاط مهمی که تایم 4 ساعتمون داره این نقدینگی های این بالا هستش و همچنین یه دونه نقدینگی هم این پایین داره. برای تایم 5 دقیقه که ما کار میکنیم این فکر میکنم که معقول ترینه. میریم تایم 1 ساعته مهم خودمون. خب دقیقا به همون شکل دیگه، سقفای پایین تر و کفهای پایین تر، یعنی یه حالت الان این کانال رو داریم. بله الان لگ اصلی تایم 1 ساعتمون این هست، چون هیچ کدوم از اینها نتونستن که این لگ رو فیل بکنن تو تایم
یک ساعت همون نقطه مهممون اینجا یه FVG داشتیم که اومده احترام بهش گذاشته. احتمال داره که بخواد ریزشش رو ادامه بده، بخاطر اینکه بیس کار نزولی هست دیگه. بعد دید که آیا به این FVG اینجا میرسه یا نه. خدمت شما عرض شود که این FVG که اینجا داریم و هنوز نزده و این گره‌ای که بالا سرش هست. خب من نقاطی که مشخص کردم اینها که تایم های روز دیروز بوده که دیروز حرکت نزولی داشته. البته خیلی دیر شروع کرد این حرکت نزولیش رو دیگه. امروز میتونه که این حرکت نزولی رو ادامه بده به سمت پایین، میتونه هم از همینجا بیاد نقدینگی های بالا رو بگیره، یعنی تا این بالاها بخواد بیاد. باید دید که بازار میخواد چجوری حرکت بکنه. تایم 15 دقیقه ببینیم که تایم 15 دقیقه چی داره. خب توی تایم 15 دقیقه من این سقف و کف مهم که سقف و کف روزمون هست رو مشخص کردم و اینکه این سقف مهمی میتونه باشه. این یک تو دل این لگ 15 دقیقه تو تایم 5 دقیقه فکر میکنم 2 تا لگ مهم داریم که من اینجا الان مشخصش کردم. بریم تایم 5 دقیقه مون، یعنی در واقع الان سقف مهم تایم 15 دقیقه، یعنی توی این رنج برای من مهمه دیگه. تو تایم 15 دقیقه که میتونه که عکس العمل نشون بده. ببینید این سقفی هم اینجاست، این سقف هم خیلی سقف مهمیه که الان یه جورایی هانتش کرده، یه بار شکوندتش محکم اومده پایین، دوباره میتونه بهش عکس العمل نشون بده و بریزه. بریم تایم 5 دقیقه خودمون که ببینیم بررسی اصلی رو انجام بدیم و سناریوهایی که محتمل هست. خب روز رو میبینید که توی یک رنج بازه آسیا خدمت شما عرض شود که شروع کرد توی تایم لندن، اومد کف آسیا رو گرفت و به سقف آسیا و روز حمله کرد و گرفت و لگ اصلی شد این لگ. البته با زدن سقف میشه این لگ یه لگ کوچیکتر اینجا تشکیل داده که اینو هانت کرده، یعنی خودش معتبره. اینجا شکونده توسط این لگ، الان اینجا مهمه برای ما. خب بذارید من اینم مشخصش بکنم، یک کف مهم هستش اینجا برای ما. این زیر نقدینگی احتمال داره که بخواد بیاد اینجا این نقدینگی رو برداره، به این عکس العمل نشون بده، به این ریجکشن بلاک عکس العمل نشون بده و بره بالا. میتونه هم بیاد این بالا اینجا به این FVG عکس العمل نشون بده. بذار من سناریوها رو بهتون بگم. نکن یه سناریو میتونه که با باز شدن بازار اینجا حمله کنه به این پایین، نقدینگی رو برداره بره بالا. حالا اگه بخواد بیاد پایین از اینجا بیاد پایین یا از همینجا بره بالا. من اینو بذارین ثابتش کنم که بمونه. پس شد اینجا بخواد بیاد پایین، اینجا نقدینگی رو برداره بیاد بالا، میتونه از همینجا بریزه بیاد پایین یا میتونه از همینجا اصلا کلا بره بالا، از اینجا بیاد بره بالا. به این حالت میتونه انجام بده. این یه سناریو هست. یه سناریو هستش که میتونه بیاد بالا، این نقدینگی به این FVG عکس العمل نشون بده بیاد پایین، به این FVG عکس العمل نشون بده بره بالا، یا اینکه از همینجا بیاد پایین از اینجا بره بالا یا کلا اصلا بریزه پایین. این هم یه سناریو هستش. بعد دید که توی تایم بازار چجوری میخواد عکس العمل نشون بده. یا هم که میتونه از همینجا به این حالت بره. خیلی سناریوهای متفاوتی داره دیگه و میتونه که همه مدل عکس العمل نشون بده. ما حالا توی این نقاطی که مشخص کردیم موظفیم که وارد معامله بشیم. حالا من فاصله های اینا رو هم میگیرم که با 400 فکر میکنم که معقول هست.
تا ببینیم که چجوری میخواد عکس العمل نشون بده. حدوداً 12-13 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من یه پاوز میکنم، با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیزم. حدوداً 2 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من داشتم بررسی میکردم بازار رو. ببینید دیروز خیلی شیک اومد، نقدینگی های بالا و پایین رو کامل برداشت. الان چند وقته که قیمت توی رنج قرار داره دیگه، هی میاد نقدینگی های بالا پایین رو ور میداره کامل. نقدینگی های این بالا رو کامل برداشت، بعد اومد این پایین این بالا رو کامل جمع کرد و بعد اومد این پایین رو کامل جمع کرد. امروز هم به دقیقا همونطوری نکنید. این نقدینگی این پایین بود اول برای کف ها، اومد نقدینگی رو جمع کرد، بعد این سقف ها رو کامل اومد نقدینگیشو گرفت. الان در حال حاضر اینجا نقدینگی درست کرده و این پایین هم نقدینگی درست کرده. میتونه که نوسان بکنه، بخواد که با نوسان حرکتش رو انجام بده. در صورت ما منتظر هستیم که ببینیم که قیمت بخواد چیکار بکنه. الان در واقع آخرین کاری که کرده نقدینگی های این بالا رو جمع کرده، این پایین مونده. احتمال داره که اول به این پایین حمله بکنه. باید دید که چیکار میخواد بکنه. اینجا اگر توجه بکنید که یک گپی تشکیل داده و افیجی با نقدینگی خوب تشکیل داده و احتمالش هستش که اصلا به همینجا مکسیمال نشون داده که بخواد بره بالا. در صورت ما منتظر هستیم ببینیم که امروز چطور میتونیم معاملاتمون رو بگیریم. در صورت ما نمیدونیم که آخر روز سود میخواد بشه معاملمون یا ضرر میخواد بشه. ما سعی میکنیم که کارمون رو درست انجام بدیم، تمرکزمون رو کارمون میذاریم، اصلا به مبلغ و پول و اینا توجهی نداریم. مبلغ و پول و اینا آخر سر که جمع‌بندی خواستیم بکنیم اونجا میتونیم در نظر بگیریم. الان فقط هدفمون اینه که کارمون رو درست انجام بدیم، چیزهایی که میدونیم، اون کارهایی که باید بکنیم، اون پلنی که داریم رو درست اجرا بکنیم و ببینیم که چطور پیش میره. خب فعلا یه چند ثانیه دیگه فکر میکنم که بازار باز بشه. میخواد حمله بکنه به سمت بالا. من آماده میشم. بله بازار باز شد. با چه قدرتی هم باز شد. من وارد یک معامله میشم، یه مقدار زود وارد شدم، ولی خب یه مقدار زود وارد شدم، ولی امیدوارم که بتونه که بره بالا و معامله ما رو به ثمر برسونه. من تنظیم میکنم. بله پر قدرت داره میاد پایین. و بله استاپ اول ما تاچ شد. من به خاطر اون حالت حرکتی که داشت من گفتم احتمال داره بخواد بیاد نقدینگی های بالا رو برداره، برای همون وارد شدم. اشکالی هم نداره. بله به کف مهم ما رسید. این نقدینگی ها رو ببینیم که چطور عکس العمل نشون میده بهش. من تو این قسمت فروش نمیتونم انجام بدم بخاطر که فاصلهش کمه. اینجام نباید وارد قاعدتا معامله بایی میشدم، ولی خب ریسکشو به جون خریدم. من یه معامله دیگه میگیرم، معامله خرید میگیرم. خیلی پرقدرت میتونه که بیاد استاپ من رو بزنه. خیلی زورش زیاده، بسیار پرقدرت. و میریم برای تاچ شدن معامله دوم. خیلی زورش زیاده. بله و معامله دوممون هم منجر به ضرر شد. خب فعلا 2 تا معامله من منتظر میمونم که ببینم معامله سومم رو چجوری میتونم بگیرم. دقیقاً اومد استاپ من رو زد و
حالا داره میخواد صعودش رو انجام بده. من آخرین معامله هم میگیرم همینجا، ببینیم که چه پیش میاد. این دیگه معامله آخر من هست و ببینیم آیا به سود می انجامد یا به ضرر. بله امروز روزیه که مثل این که کلن میخواد ضرر بزنه به ما. بله و معامله سوم ما هم ضرر شد و این هفته رو ما با 3 ضرر به پایان میرسونیم. حالا برای هفته اولی که بعد از 2 ماه شروع به کار کردیم یه ذره سنگین بود ولی اشکالی نداره. ما سعی میکنیم که هفته دیگه ایشالله جبران بکنیم و بیفتیم رو روال کار. این هفته مقدار هفته پرچالشی بود. ببینید خیلی قشنگ اومد اینجا استاپ من رو زد و احتمال داره که نزول بکنه. من خب دیگه اینو کلن جمع میکنم چون 3 تا معامله ضرر دیگه ترمز دستی معاملات من باید کشیده بشه و اینکه این هم از معاملات امروز ما. خب دیدید که 3 تا معامله ضررده شد. من نسبت به معامله اولم رو یه مقدار سریع وارد شدم. باید سرعت عملم رو یه مقدار برعکس باید عمل میکردم دیگه. اون نقدینگی سقف رو گرفت و ریخت. دقیقا میتونستم این معامله سوده خوب داشته باشم ولی همون یه دونه معامله ضررده یه ذره اون حالت رشته کار رو از دستم در رفت و همینه دیگه. کار همینه، خیلی وقت هم هست دوریم از کار. یه ذره اون اعتماد به نفسه از بین رفته دیگه. اینم چالش های کار ما هستش دیگه. در صورت امیدوارم که استفاده کرده باشین از معاملات امروز و خب خیلی درس داشت دیگه. یکی عجول بودن معامله اول و اینکه معامله دوم رو هم خدمتتون عرض شود که البته با نقدینگی که برداشت داشت میرفت بالا من زدم که میتونست که یعنی میتونستم که وایسم حداقل کندلش بسته بشه. میگم که یه مقدار امروز عجله کردم و باید بپذیرم. پذیرش جزئی از کاره و من میپذیرم که امروز عجله کردم، یه مقدار اشتباه داشتم و این در صدد جبران و اصلاح این حالت هم هستم دیگه. میگم یه مقدار چون از کار هم دور بودیم این چالش برای ما پیش اومد. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا یک ویدیوی دیگه و هفته آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.